دوستان سلام، به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. امروز میخوایم از نماد مصر صحبت کنیم. نه، منظورمون اهرام مصر نیست. میخوایم راجع به کلثوم، خواننده زن مصری، در واقع نماد و صدای مصر و تمام کشورهای عربی و چهارمین هرم مصر صحبت کنیم. وقتی صدای کلثوم رو میشنوم، همیشه پیش خودم تصور میکنم این حنجره تراشیده دست میکلانژ بزرگ و خالق مجسمه داووده. واقعا این همه ظرافت در این صدا تراشیده دست کدوم هنرمنده؟ و البته جواب گس اما تلخ این سوال برام مشخصه. این حنجره خوشتراش و خوش صدا، حاصل زندگی مشقتبار و بسیار سخته، زنی سختکوش و محروم تو کشوری به نام مصر با قدمتی به اندازه تاریخه که فرعوناش تمومی ندارند و هر کدوم از پادشاه‌ها و رؤسای جمهورش به فکر هر چیزی بودند الا رفاه مردم کشور خودشون. درست مثل مردم ایران عزیزمون، سرنوشت مصر و مردمش درست مثل خاورمیانه خودمونه. اونها در امتداد افق تیره‌تر خاورمیانه قرار دارند و در شاخ آفریقا زندگی میکنند. شاید اون غم و حزن پنهون تو تحریرها و اوج صدای کلثوم همون اوج فریاد مردم ستم دیده و فقیر سرزمین فراعنه است. مصر کشوری که به فرعون و سمبول‌هاش معروفه، غافل از اینکه هزاران ساله که معماری این جلال و جبروت، این شکوه و اصالت بر پایه فقر و برده‌های تموم نشدنی و خون گرمش استواره. کلثوم صدای همه ناگفته‌های تاریخ مصره. حتی وقتی عاشقونه میخونه، اون غم به گوش میرسه. صدای کلثوم حتی واسه ما که عرب زبان نیستیم، برای حافظه موسیقیاییمون صدای بسیار آشناست. کلثوم فقط صدا نیست. صدا و ترانه‌ها و تحریرهاش حافظه تاریخی چندین نسل از دنیای عربه. البته از اونجایی که ما در خاورمیانه زندگی میکنیم و یادگیری زبان عربی در مدارس ما اجباریه، پس ما رو هم به این محول عربی اضافه کنید. در امواج صدا و ترانه‌هاش تاریخی نهفته است به قدمت مصر و فرعون و اهرامش. دختر روستازاده‌ای که دنیا رو به تحسین واداشت و به عنوان یک خواننده و زن مصری بانی سنت و جریان فکری در کشوری مثل مصر و دیگر کشورهای عربی به جایگاهی رسید که خیلی اون رو چهره‌ای تاثیرگذار در رهایی و آزادی مصر از سلطه استعمار انگلیس میدونن. صدای کلثوم شنونده‌هاش رو سرخوش و سرمست می‌کرد و به گفته کارشناسان موسیقی جهان عرب، اون صدا مخاطبانش رو جادو می‌کرد و لذت رو جرعه جرعه به اونها می‌بخشید. فهمی مفسر رادیو مصر میگه کلثوم قهرمان نبود، اما مردم داستان زندگی خودشون رو از زبان اون میشنیدند. این جمله عمیق عمق نفوذ این صدا رو در بطن جامعه عرب به ما نشون میده. این تشبیه نشون دهنده دایره نفوذ او تو قشرهای مختلف جامعه مصر به عنوان یک جامعه بحران زده در اون دورانه. جامعه خسته و دلزده که نیازمند صدایی بود تا خودش رو دوباره در اون بشناسه و به حرکت در بیاره. نجیب محروس هم تو برخی از آثارش اشاره‌هایی به کلثوم و تاثیرش تو مصر داره. شاید بشه این جمله رو به عنوان تیتر از بین نقل قول‌های فراوون درباره کلثوم انتخاب کرد. اون فقط یک خواننده نبود. مفهوم این جمله که کلثوم فقط یک خواننده نیست چیه؟ و در زیر این جمله چه حقیقتی پنهونه؟ ما ایرانی‌ها و فارسی زبونا یک کلیشه همیشه تکراری داریم واسه عدم موفقیت خودمون تو جهان. همیشه این بهونه رو داریم که اگه زبونمون فارسی نبود و مثلا اگه انگلیسی بود، مخاطبای بیشتری واسه هنرمون داشتیم و موفق‌تر می‌شدیم. موازی همین فکر شاید فکر کنید به این دلیل که کلثوم خواننده عرب زبان بود، نتونست صداش رو اونطور که باید و شاید به گوش اروپایی‌ها و آمریکایی‌ها برسونه. اما نه تنها عرب زبان‌های جهان، بلکه سیاستمدارا و حتی هنرمندای بزرگ و صاحب نامی مثل سالوادور دالی، ژان پل سارتر، باب دیلن و خیلی از مشاهیر در سراسر دنیا صدای اون رو شنیدند و شگفت زده شدند. باب دیلن تو یکی از مصاحبه‌هاش با یکی از مجلات معتبر بین‌المللی در جواب به پرسشی درباره موسیقی خاورمیانه میگه وقتی اسم موسیقی خاورمیانه رو میارید بدون شک به کلثوم فکر میکنم و نه هیچ کسی دیگه‌ای. این زن بی‌نظیر و فوق‌العاده است. عمر شریف، هنرپیشه معروف، راوی فیلم مستندی از زندگی کلثوم به نام صدای شبیه مصر بود که مایکل گلدمن، کارگردان آمریکایی، در سال 1996 ساخت. عمر شریف میگه کلثوم هر روز در قلب 120 میلیون نفر به دنیا می اومد و روزهای شرقی بی صدای اون هیچ رنگ و خاصی ندارن. دوستان، با توجه به تنوع فرهنگی و قومی در ایران، کلثوم در کشور ما هم نامی بسیار شناخته شده ایه. به خصوص تو شهرهای جنوبی.
هنوز که هنوزه اگه سری به بازارهای قدیمی شهری مثل اهواز سر بزنیم، صدای ام کلثوم رو از گوشه و کنار سیدیای اون رو تکثیر میکنن و به مردم میفروشن رو میتونید بشنوید. اگه به قهوه خونه‌های قدیمی‌تر یا به مهمونی‌های شبونی زنا و مردایی که بساط چایی و همنشینی رو جلوی در خونه‌هاشون برپا میکنن برید، بی تردید صدای گرم ام کلثوم تو پس زمینه حرفا به گوشتون خواهد رسید. و فقط کافیه حرف اون رو پیش بکشید تا متوجه علاقه بی حد و حصر اونها به اون بانوی آواز مصر بشید. البته ما یک نقطه اشتراک تاریخی هم با ام کلثوم داریم. روز عروسی محمد رضا شاه پهلوی با فوزیه شاهزاده مصری تو قاهره، خواننده اون روز عروسی کسی نبود جز ام کلثوم. و جالب این که در روز عروسی ترانه‌ای خوند که به نوعی پیشبینی زندگی و مرگ محمد رضا شاه پهلوی بود. اما معنی ترانه‌ای که به زبان عربی در روز عروسی فوزیه و شاه توسط ام کلثوم افسانه‌ای خونده شد چی بود؟ ترانه علی بلد المحبوب به معنی به شهر محبوب ما، با آهنگی از ریاض سنباتی و با شعری از احمد رامی. شعر با این بیت شروع میشه: مرا به شهر محبوبم ببر که آتش دیدنش در این جدایی سوزنده مرا زیر و رو کرده. ای مسافری که بر دریای نیل سفر میکنی، من در مصر یاری دارم، از دوریش خواب به چشمانم نمی آید. مرا ببر به شهر محبوبم، علی بلد المحبوب. این ترانه به سبک آرابسک یا همون عربی قدیمی و بسیار حال و هوای غمگینی داره. اینکه ام کلثوم چرا یه همچین ترانه غمگینی رو برای روز عروسی انتخاب کرده بود، خودش جای تأمل و سواله. مفهوم این ترانه سالها بعد از اون عروسی به نوعی تعبیر شد. شاه و فوزیه از هم طلاق گرفتند و فوزیه به قاهره برگشت. و در طرف دیگه بعد از انقلاب در ایران، شاه بعد از خروج از ایران به مصر و قاهره اومد و در اونجا در نهایت به دلیل بیماری سرطان از دنیا رفت و در قاهره به خاک سپرده شد. به نظر شما این عجیب نیست که هم محمد رضا شاه و هم فوزیه درسته بی هم، اما دوباره به اون شهر برگشتند و عجیبتر این که هر دو در اون شهر از دنیا رفتند و در شهر قاهره، همون جایی که با هم به دنیای تحول پا گذاشته بودند، به خاک سپرده شدند. ویدیوی کامل ازدواج اول محمد رضا شاه پهلوی و پیشگویی ام کلثوم از زندگی و مرگ شاه ایران رو میتونید در کانال پارادوکسیلین مشاهده کنید. اما برگردیم به موضوع اصلیمون. بعد از گذشت چند دهه از مرگ ام کلثوم، رادیو مصر که هویتش رو بدهکار صدای اونه، اولین پنجشنبه هر ماه 2 ساعت صدای اون رو برای مردم پخش میکنه تا قدردانی از ام کلثوم هیچ وقت فراموش نشه. آلبوم‌های ام کلثوم همیشه در زمره پرفروش‌ترین محصولات موسیقی تو کشورهای عربیه. و خواننده‌های امروز جهان عرب مدام ترانه‌هاش رو بازخوانی میکنند. جهان عرب در موسیقی و شعرش علاقه زیادی به تکرار داره و همین امر شاید برای اونهایی که آشنایی کافی با این موسیقی ندارن کمی غیرعادی به نظر برسه. زمان کنسرت‌های ام کلثوم بالغ بر 2 ساعت بود و اغلب فقط یک ترانه در کنسرتی 2 یا 3 ساعته اجرا میشد. در این کنسرت‌ها تاکید و تکرار ترجیبند یا بخشی از شعر خیلی به گوش میرسه، به طوری که ممکنه کلمه‌ای رو در یک سطر بارها و بارها با اجرا و تحریرهای متفاوت بشنوید یا اجرای چندین باره یک بخش از شعر رو بدون اینکه حس کنید این همون سطر یا کلمه از شعره که تکرار میشه. شور و هیجانی که خواننده در اجرای شعر به مخاطب منتقل میکنه، مخاطب رو به اوج لذت شنیداری میرسونه. اونقدر که میتونید از خلال اجراهای تصویری و صوتی ام کلثوم بارها فریادهای سرخوشانه حاکی از تحسین و تشویق حاضرین تو سالن رو بشنوید. توجه وسواسگونه ام کلثوم به مقوله شعر از ویژگی‌های منحصر به فرد اون از همون آغاز فعالیت حرفه‌ایش از احمد رامی شاعر خواست به عنوان معلم خصوصی به اون دستور زبان و فن تحلیل شعر رو آموزش بده. شاید به این دلیل که میخواست به مفهوم و تفسیر کلمه‌ها دست پیدا کنه تا هنگام ادای هر کلمه اول اون رو زندگی کنه و بعد به مخاطبش ارائه کنه. شخصیت و کاراکتر بسیار قوی و موجه ام کلثوم و تسلطش بر گستره صوتیش، همچنین فهم و درک درستش از شعر و در نهایت احساس و عاطفه‌ای که از درونش میجوشید باعث شد اون تمام خلاهای موجود در کار خوانندگان بزرگ زمان خودش رو به بهترین نحو پر کنه و صدا و حنجرش به یکی از خوش‌تراش‌ترین صداهای قرن تبدیل بشه. احساس و عاطفه‌ای که در صدای اون بود هیچ شباهتی با چهره عبوس و کاملا جدی و رسمیش نداشت. اما اون از این نقاب استفاده میکرد تا بتونه زندگی هنریش رو اونطور که میخواد پیش ببره. نه اینکه مدام حریم شکسته زندگی خصوصیش رو به عنوان تیتر اول مطبوعات ببینه و انرژی و هنرش صرف چنین حاشیه‌هایی بشه. میبینید درست برعکس برخی خواننده‌های دوران ما. شاید این نقاب نجابت یکی از رازهای موندگاری ام کلثوم بوده. اما بشنویم زندگی این هنرمند بزرگ رو.
از اونجایی که تاریخ دقیقی واسه سال و روز تولد ام کلثوم وجود نداره، با توجه به شواهد و اسناد موجود، احتمالاً در روز 4 می سال 1904 به دنیا اومده. قصه زندگی در ابتدا فقیرانه ام کلثوم در خانواده 5 نفره در یک روستای کوچیک و مذهبی تو مصر شروع شد. پدرش شیخ ابراهیم امام جماعت مسجد روستاشون بوده و با اجرای برنامه‌های مذهبی روزگار خودشون رو می‌گذروندن. ام کلثوم مادرش رو به این شکل معرفی میکنه: زنی ساده، مهربون و مذهبی که به فرزندای خودش انسانیت، راستگویی و اعتقاد به خدا را آموخته. ام کلثوم از 5 سالگی به مکتب خونه رفت و در مدت 3 سال خوندن و نوشتن رو آموخت و بخشایی از قرآن رو حفظ کرد. ام کلثوم آواز خوندن رو از پدرش یاد گرفت. در واقع وقتی پدر ام کلثوم به برادرش آواز خوندن یاد میداد، اون هم پنهونی از دور به اونها گوش میداد و اصول اولیه آواز رو به این شکل آموخت. و وقتی پدرش متوجه علاقش به خوانندگی شد، اون رو هم در کلاس خوانندگی خانوادگی خودشون راه داد. چند وقت بعد یک روز که خالد برادر ام کلثوم کسالت داشت و مریض بود، نتونست به همراه پدرش برای اجرای مراسمی به خونه یکی از روستایی‌ها بره. شیخ ابراهیم، بابای ام کلثوم، دختر کوچیکش ام کلثوم رو همراه خودش میبره تا جای خالد آواز بخونه. این اولین اجرا تو دوران کودکیش بود. و صد البته با لباسای پسرونه‌ای که به تن داشت. صدای جذاب این دختر بچه که لباس پسرونه‌ای به تن داشت، توجه اهالی روستا رو به خودش جلب کرد و بعد از مدتی صدای پدرش و خالد رو زیر سایه برد و تونست نفر اول گروه آوازشون بشه. این اجراها فقط به روستای خودشون ختم نمیشد. اونا به روستای اطراف هم برای اجرا میرفتن. سفرهای اغلب با شتر، حتی در مواقعی با پای پیاده. اونطور که ام کلثوم روایت میکنه، اونها سراسر نیل رو زیر پا گذاشتن، پیش از اون که حتی قاهره رو به چشم دیده باشن. اونا بالاخره تونستن به کمک هم درآمد روزانه‌شون رو به سطح بهتری برسونن. اطرافیان چند سالی با اصرار برای پیشرفتشون به شیخ ابراهیم پیشنهاد رفتنشون به قاهره رو میدادن. اما اون مخالف بود و میگفت ما نه در قاهره کسی رو میشناسیم و نه شغلی داریم که بتونیم تو اونجا زندگی کنیم و بتونیم زندگی خودمون رو اداره کنیم. اما بالاخره در سال 1923، یعنی تقریباً 19 سالگی ام کلثوم، خانواده شیخ ابراهیم با حمایت و اصرار شیخ محمد ابوالعلا رفتن قاهره. شیخ ابوالعلا تو قاهره به ام کلثوم کمک کرد تا بتونه فرصت‌های شغلی و اجرایی مناسبی به دست بیاره و از طرفی دیگه اونو با چهره‌های سرشناس و هنرمندای اون دوران آشنا کرد. چهره‌ای که آشنایی با اونها واسه ام کلثوم فرصت بزرگی تلقی میشد. قدرت و حس نهفته تو صدای ام کلثوم کم کم گوش‌های بیشتری رو متوجه خودش کرد و به سرعت به چهره‌ای محبوب مطبوعات و محافل خبری اون زمان تبدیل شد. ام کلثوم در این دوره از زندگیش از آموزش استادای زیادی بهره مند شد. ابوالعلا اون رو با احمد رامی، شاعر بلند آوازه مصری، آشنا کرد. احمد رامی بعد از این آشنایی تا پایان عمر به یکی از نزدیکترین دوستای ام کلثوم تبدیل شد و در همون زمان بهش دستور زبان عربی و تحلیل شعر آموخت. در خلال معاشرت‌ها با بزرگان و ثروتمندای شهر، نحوه پوشش ام کلثوم تغییر کرده بود. اما شخصیت قوی روستازاده و البته مذهبی اون تغییری نکرد. در بهار سال 1926 ام کلثوم به این نتیجه رسید. ترانه‌هایی که تا به حال میخوند ترانه‌هایی بودن که از زمان روستا و گاهی هم گرامافون در خاطرش مونده بود. در قاهره اون روز دیگه از رونق افتاده بودن این ترانه‌ها. کم کم از جهان سرودها و آهنگ‌های گذشته فاصله گرفت و رو به شعرهای عاشقانه و پرسوز و گداز آورد. و البته عموماً توسط احمد رامی و شاعرای دیگه به صورت اختصاصی براش نوشته میشد. و از همینجا بود که ام کلثوم رقیب جدی خواننده‌های مشهور اون دوران در دنیای عرب شد. با آموزشایی که میدید صداش روز به روز شرایط عالی‌تری پیدا می‌کرد و همچنین تیم حرفه‌ای شاعرها و آهنگسازها و نوازندگانی که کنارش بودن باعث شدن که در سال 1928 نام ام کلثوم به صدر جدول خواننده‌های حرفه‌ای قاهره راه پیدا کنه. دهه 20 و 30 قرن 20 میلادی سالهای شروع پیشرفت تجاری کاری اون بود. امضای قراردادهای مختلف، ضبط صدا، همکاری با رادیو ملی، پخش کنسرت، اکران فیلم‌ها و قرارداد برای پخش تلویزیونی کنسرت‌هاش. اینها همه به نوعی سرآغاز شهرت ابدی برای ام کلثوم افسانه‌ای بود. ام کلثوم اولین خواننده زنی بود که صداش در رادیو مصر پخش می‌شد. مردم مصر به واسطه امواج رادیویی شیفته صداش شدند
و اون محبوب ترین خواننده همه کسانی شد که تو خونه ها و قهوه خونه ها دور هم جمع می شدن تا صداشو بشنوند. مصاحبه های رادیویش مردم بیشتر با اون شخصیت بیریای بزرگش آشنا کرد و این یعنی تصرف قلب های 10 میلیون مصری پاک باخته. در مصاحبه های رادیویی و یا مطبوعاتی خودش از حرف زدن درباره مسائل شخصی و خانوادگیش خودداری میکرد و تقریبا همه میدونستن سوالات شخصی و خانوادگی خط قرمز ام کلثومه و به اون سوالات جوابی نخواهد داد. حریم خصوصی و دایره دوستانش همه از کسایی تشکیل شده بود که به این حریم و خط قرمزاش احترام میگذاشتند. اما برسیم به عصر طلایی ام کلثوم بزرگ. بدون شک در دهه 40 و اوایل دهه 50 اجراهای بی‌نقصش باعث شد این دوره دوران طلایی این خواننده لقب بگیره. در این دوران شخصیت جدی و واقعی ام کلثوم شکل گرفته بود و اون شوخ طبعی و حاضر جوابیش هم از ویژگی‌های رفتاریش به شمار می اومد. میگن وقتی چیزی بهش تحمیل می شده یا وقتی از دست کسی ناراحت می شده به شدت از کوره در می رفته و با زبونی تند و تیز حرف می زده و هرگز زیر بار مسائلی که به اونها اعتقاد نداشته نمی رفته. زنی مغرور با شخصیتی مستقل و نفوذناپذیر. اما نشانه‌های بیماری جسمی ام کلثوم از اوایل دهه 30 ظهور کرد و هر چند سال یک بار رو به وخامت میگذاشت. در اواخر تابستون سال 1937 به شدت درگیر بیماری کبد و کیسه صفرا شد. رژیم غذایی سختی داشت و خوردن خیلی از غذاها براش ممنوع شده بود. این بیماری علیرغم رسیدگی‌های پزشکان هرگز بهبود پیدا نکرد. در سال 1946 مشکلات دستگاه تنفسی و مبتلا شدنش به گواتر یعنی نارسایی تیروئید و ترسش از تاثیر این بیماری روی صداش اون رو به فکر بازنشستگی انداخته بود. به همه اینها فوت مادر و برادرش خالد، اون هم در اوج دوران درمان، همگی اون رو به افسردگی شدیدی گرفتار کردند. حسن محسب یکی از معدود نزدیکان بهش در اون دوران میگه در سالهای آشناییمون هیچ وقت این چنین ناامید و مایوس ندیده بودمش. این تنها زمانی بود که ام کلثوم شجاعتش رو از دست داد. سال 1947 ام کلثوم مادرش رو، زنی که در تمام سالهای اقامت تو قاهره باش زیر یک سقف زندگی کرده بود، رو از دست داد. مرگ مادر ضربه روحی بزرگی بود. بعدها در طول سفرهایی که برای درمانش به آمریکا داشت، برادرش خالد رو هم از دست داد. در همین ایام ام کلثوم از پایان یک رابطه عاشقانه با شریف صبری پاشا، عموی ملک فاروق پادشاه آینده مصر، رنج می‌برد. غرورش شکسته شده بود و علیرغم عشق دو طرفه‌ای که بین اون و شریف صبری پاشا به وجود اومده بود، خانواده سلطنتی با این ازدواج مخالفت کردند. به فاصله کمی از این شکست، ازدواج عجولانه‌ای با محمود شریف، یکی از موزیسین‌های مصری، ازدواجی که فقط چند روز دوام آورد و به طلاق زود هنگام انجامید. 8 سال بعد در سال 1954 با دکتر محمد حسن حفناوی که پزشک معالجش بود و یکی از طرفداراش هم بود، ازدواج کرد. مردی با خانواده سلطنتی که به گذشته روستایی خودش احترام قائل بود. دکتر خودش رو به عنوان همسری قدرتمند و همیشه حامی خانواده همواره مورد احترام ام کلثوم بود، چرا که او از مردان ضعیف متنفر بود. ام کلثوم تو دهه‌های 50 و 60 نقش اجتماعی خودش رو به عنوان یک زن در جامعه مصر گسترش داد. مصاحبه‌های بسیار انجام میداد و در مورد زندگی خودش با مردم صحبت میکرد. میخواست به الگویی که در جامعه از اون به وجود اومده وفادار بمونه و با این مصاحبه‌ها با توده‌های مردم گفتگو کنه و نقش سازنده‌ای در فرهنگ جامعه خودش ایفا کنه. ام کلثوم تا پایان عمرش ارتباطش با روستا و اهالی اون رو قطع نکرد. برای روستا برق‌رسونی کرد، مدرسه و مسجد و بیمارستان و فرهنگ سرا ساخت. ام کلثوم تو این دوران حامی فعالیت‌های فرهنگی و هنری دولت شد و یک بنیاد خیریه تأسیس کرد. از همه مهمتر بعد از شکست مصر در جنگ سال 1967 برای جمع‌آوری اعانه و کمک به کشورهای مختلف عربی سفر کرد و درآمد کنسرت‌هاش رو به دولت مصر بخشید. اون دیگه فقط یک خواننده نبود، بلکه صدا و تصویر مردم مصر محسوب می‌شد. بیماری‌های مختلفی که ام کلثوم تو دوران طولانی زندگیش با اونها دست و پنجه نرم می‌کرد، به موازات بالا رفتن سنش وخیم‌تر هم می‌شد. التهاب چشماش رو به بهبودی نبود و اونچنان که در عکس‌ها و فیلم‌هاش میشه دید، همیشه مجبور بود از عینک‌های ضد نور استفاده کنه. اوایل سال 1971 اوضاع جسمانی ام کلثوم وخیم‌تر شد. در ماه مارس اون سال دچار بیماری کبد شد و همین باعث عذرخواهیش از مردم و لغو کنسرت‌هاش شد. ام کلثوم تو اولین کنسرتی که بعد از این کنسرت‌های لغو شده در دسامبر سال 1972 برگزار کرد، موقع اجرا روی صحنه بیهوش شد. با وجود این برنامه رو تا آخر اجرا کرد. اما این آخرین اجرای او روی صحنه بود. بیماری باعث شد کنسرت‌های باقی مونده فصلیش رو هم لغو کنه.
از زمستون 1973 تا تابستون 1974 در رفت آمد درمانی مداوم به اروپا و آمریکا بود. دکترای زیادی تلاش می‌کردن بیماری کلیویش رو درمان کنن، اما حالش روز به روز وخیم‌تر می‌شد. کلثوم در بهار 1973 برای ضبط ترانه بین ما عشق قضاوت کرد به استودیو رفت. ضبط‌های استودیویی اون که همیشه بدون کمترین خطا و در کمترین زمان انجام می‌شد، این بار حدود 12 ساعت به طول کشید. ناظر ضبط که شاهد حال بد و ضعف کلثوم موقع ضبط صدا بود، آروم و بی صدا و طوری که به غرورش بر نخوره برای صندلی آورد تا اون برای اولین بار روی صندلی بنشینه و آواز بخونه. کنسرتی که قرار بود این ترانه برای اولین بار در اون اجرا بشه، لغو و ترانه ضبط شدهش به عنوان یادگاری از آخرین آوازخوانی کلثوم بعد از مرگش منتشر شد. 21 ژانویه 1975 بیماری کلیه و کبدش اوت کرد و سرانجام باعث مرگش در 3 فوریه شد. کلثوم در روزهای پایانی عمر حاضر نشد به بیمارستان بره و مدام به اطرافیانش میگفت دلم نمیخواد در بیمارستان بمیرم. بسیاری از مردم مصر و همچنین خبرنگارایی که از سرتاسر کشورهای عربی با شب زنده‌داری و دعا روبروی خونش در جزیره زمالک اون رو در آخرین روزهای حیاتش همراهی کردند. رادیو ملی سوریه یک خط تلفن ویژه تو بیمارستان راه اندازی کرده بود تا اخبار مربوط به وضعیت جسمانی اون رو لحظه به لحظه برای مردم گزارش کنه. روزنامه الاهرام در این روزها اخبار مربوط به کلثوم رو پیوسته منتشر می‌کرد. در نهایت کلثوم در 3 فوریه سال 1975 به دلیل ایست قلبی از دنیا رفت. قرار بود مراسم تشییع پیکرش تو مسجد عمر مکرم در مرکز قاهره که محل خاکسپاری مسلمانای معروف شهر بود برگزار بشه و تابوتش از این مسجد مسافت کوتاهی رو تا خودرویی که قرار بود اون رو تا آرامگاه ابدیش ببره توسط مردم تشییع بشه. اما وقتی برگزار کنندگان مراسم شمار حاضران رو برآورد کردند، تشییع جنازه رو به 2 روز بعد موکول کردند تا تدابیر ویژه‌ای برای اون اتخاذ بشه. اما 2 روز بعد هم جمعیت بسیار بیشتر از حد تصور بود. جمعیت حدود 4 میلیون نفر. همه خیابون‌های قاهره پر از جمعیت شده بود و مراسم خاکسپاری مطابق برنامه پیش نرفت. میلیون‌ها عزادار جسد کلثوم رو از روی شونه‌های مسئولان رو بودند و خودشون به نوبت اون رو به مدت 3 ساعت در اکثر خیابون‌های قاهره گردوندند و در نهایت به مسجد سید حسین که یکی از مساجد مورد علاقه کلثوم بود بردند. اونجا امام جماعت مسجد دوباره نماز میت رو بر جنازه خوند و از تشییع کنندگان به اصرار خواست که کلثوم رو مستقیم به سمت محل دفنش ببرند. این آخرین حرفاییه که امام جماعت مسجد سید حسین به زبون آورد. اون زنی مؤمنه و بسیار مذهبی بود و بی تردید میخواد مراسم خاکسپاریش هم طبق موازین اسلامی انجام بشه. در نهایت این اتفاق افتاد و کلثوم به خاک سپرده شد. دوستان در اینجا میرسیم به انتهای این ویدیو. امیدواریم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. با انتشار این ویدیو بین دوستان خودتون ما رو دلگرم‌تر میکنید برای ادامه کار. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و با امید دیدار.